چشماتو ببند صدام کن، خوب اسمم رو لب تو، ما قرارمون همینجا توی خواب هر شب تو. خبرمو دادم بیارن شب و مهتاب و ستاره، گریه نکن قاصدک که خبر با نمیاره. قاصدک هان چه خبر آمد؟ تارگم تو استخونم، آخرین قطره خونم، این خاک تا هر جا بخواد و من تا هر جا که بتونم. تارگم تو استخونم، آخرین قطره خونم، این خاک تا هر جا بخواد و من تا هر جا که بتونم. الله اکبر. ابراهیم اومدی؟ الله اکبر. الله اکبر. یازده من کمک کن، همیشه به دعای خیرت نیاز داریم. چند سال ابراهیم هادی رو میشناسی؟ از بچگی. بچه میدون خراسونی. آدم باصفاییه، میگن چشاشم به قدرت بازوهاشه.